اصلا قبل که بخواه فراسم میشه من تحصیل سامه سام بیست تقصیر ها سامه که نیازن دوش کنه زندونه کنه دوش آواره کنه سیسه سام چیکاره کنه چه تعبیتی گفتیم و هونه به زنده و همه چی کارو میچی نروشتی سکرو مو خیزه همدینه خیزه چه خواستنی و در چی خیلی خواستنی وقتی داری دیبوش بزنی زیبا من همه چی داشتم همهش دوی من میستره الان میخوام الو الو زیبا الو گوشه به زیبا الو زیبا ستوری خوبی؟ مالی؟ زیبا خواهم بیام یه پنج کار دارم در درمون خریزه مورنی بیام خب باشه خدا راست
خبر بدم خوبه؟ دیگه برات خبر فرخ درخت نامه دستی دیگه زیبا بدوی در خدمت میدم اون زندگی که اسمم ایران سکار ماشین رو هرچی میرن سکار دهونه خوش خود شد اصلا میایم نظام تو رو اصلا خواه ما باشه بود سلام دارم به زندون همه سنگه مقصد میگم سنگه گردن گیرو که اصلا هیچ کاری پاس رو دادن سرم الان من من خیلی زم زندونه فراست تا میشه سکار بیام و دروغ انده پلیس دم تو ده خیلی خورچه که خیلی مونم و دزی کنه من نوری بیام سکار بکنم زال باشم اون تا خیلی جلوختن بوده خواستم آزارش کنم برام تا پاساسی سنه کنم سنه نامحدش کردم یه شرط از این غیر ناسی موقع خیلی تا مثلا خیلی دارم سرم باید خورپید یه زنده بسونی خیلی نگرفتی ولی تو می‌بینی سنه هیچی خیلی زنگ بسونی نه من رام مال سنه کنم ساعت سنه کنم نه اصلا شو در مقابل خدیده اصلا میتونی خدیده نزاقینی چیزی خدیده بعد دقیقا مریض بیقا این بیقای اوور نشانی زفتشی خدیده با او حال خود خدیده چطوری بی؟ دونم خمرت هیچ می‌بینی مقصد نیست ما همه کسی دوی می اصلا دوی تا در رده او رو من نگو خدیده نیابیات تیخم یا برش اون نیچه صابونه با فراسط خب من همونه ما نیست اونه نه اصلا هم روسو و ترپند و فریب اونه نه با بوی میسی ازش که ازش نام خوش الان خدیده با او حالش من زندو زن فقط سریع معروض زن من زیگ با حالم به انتو میره واسم هست بیونه آزاد کو در آن فراسط فهم دوستان زیمه و خفش من بکشمش کن یا برای آزادش که یا هم برای خود رضایت بسنه اونه ندارم اصلا تو خود فراستش نوسی دونی چطوری اصلا سیزون میمون او هونه تیسیزی نیتایی هونه شایگی اصلا در چی خرید نیتایی خدیده نمیتونه زیبا خب من کشته هم رضایت کنه تو زنیستونه با همه چی نخواه دیگه خواستم به اونه بسونم متى اونه ایتون برسد تو فراست سمی دو تو تا زده رو بزد خب تو هم بتونه یکی جان برد فراست وقتی سنه دامشی هیچی وقتی نیره تا خدیده زنیتنی هیچی نیره الان خدیده بدبخت با او حال من زندون خدیده خود خودی اصلا یه دقیقه خوشی و خوشی اومد من استنده انتقابات دیگه بزنم اصلا تو خود دونی که زنده ما فعلا نابود شده یه خاله به نابود شده خالم اون زندهشون رو پارسید خدیده نمیتونه هشتر اما از مقصد تونی نیداره 13 دفعه چی هم سرسونی یه خدیده نیستیم بدبخت کنیم خدیده زمان خاصی ندارم اما تحصیل بوش بیره خب بوش اما از مقصد تونی چی نیداره سرزب کنی نیتونی زیبا هندیل خیسین موخندی هندیل خیسین فقط سهام نداشت فراسن نداشت تقسیمان نه اما مقصد نداری چه خاله من زندهشون رو خلوده خدیده بدبخت بچکیم بیچسه
بخشم لام باید بخشم بخشم من جوانی من درس کن کمک نه من اصلا نیستم بیا برای چی بمونه ما سنت بوده بی خدیزه بدبخت پیچوری بیچس جنسی زیبا من اصلا سکو من اصلا هیچ کارش ناشم الان مرانتی زیبا داریم صابونه میخواه حق من و داریم بسونم میتونم یه بیت کنم برم الان خدیزه من زندونه هر چی تبون حرف من زیره که بیا آزاد میتونم واسم بعد چی خیلی بردیش برو زیبا شکایت چرا میخوان سم و اونه بسونم میتونم چی بشنم برم وقتی سلام نامشو چطوری دوتا زیبا خواهم برم شکایت خواهم به چی بگیرم حالا سلام الان زیبا سیمی منطقه تو به هیچ کنیز برای داره اتتان آداشون برم حالا با سنت بمون نه آها الان خیلی من زندونه ایوان میگو اگه فقط به خوشم گفت تو زیبا زیر بسو بیا مثلا نخواستم بیام زنگ به علی زیام زنگ خدیجه خشید خواهم میگی نه خاطر تو بدوی تازه لیاقت هیچی نداری خدیجه ردی بدبخت شدی بودی خدیجه دوی سر خواستگار داشت چطور میگفتی با عاشق شدی با زیبا همه من اصلا سامه ایما اصلا باید خوبی نیست سام باید بدبختی هیچی نداشتی واسه چی خواستگاری نگفتی هونه دارم ماشین دارم زندگی دارم هیچی ندارم زیبا بدبختی چه سام فراسته که نقش شوبی من این سنه یاره میدمت بعد هیچ آزادشی توی سنه آزاد که بیا برید لیاقت زندانی نداشتی بیا بنا این سنه اوبردم ولی نفکر که به خاطر خطورنه فقط سی خاطر خدیجه با سی خدیجه آورد میشه مثل همه دیگه چه اصلا سیته نورد میشه اینا با خاطر خدیجه من دونم چون همین خواستم بیام بیرو خدیجه خوش فهم به تزی واسه خدیجه دونه چه دیگه هیچ کاری نیست هیچ ارزه زیبا اون اصلا هیچ مقصر نیست همه تحصیل سهام فراسته بیشتر زیبا اصلا قبل که بخواه فراسته همه تحصیل سهامه سهام بیست تحصیل هست سهام که نیاز دوش کنه زندونه کنه دوش آواره کنه سیسه سهام چی کاری کنه چه تعمیل گفتیم به هونه به زنده و همه چی دارم هیچی نروشتی فکر مو خیلی همدینه خیلی چه خواستن و در چه خیلی خواستن وقتی داری دیبوش زیبا من همه چی داشتم همش دوی میستره الان میخوام نیت اجرای دوی تا بیجا زیبا ما باید سهم به اون هونه و فراسته بسنم نیت اجرای اینی و اجرای خدیجه آزاد که نیوریش هر نتیجه کتابی رو میشه خود خودی اونه خاله میره چه بچه خاله اونه قرچه میره اونه ایتونه بابی زنده شاید خواسته فقط به خاطر که ارزه هیچ کار نداشتی ببینم این هم با خود نه خدیجه آزادی که من اصلا مثلا این چیزی میگم زیبا من اصلا با این حال میگم تو انسان خوبیه خب ببین دیگه من اصلا این جواب اصلا مقصر نیستم همه تحصیل سام فراسته دونو مقصر سام هیچ مقصر من میگم بعد دیگه خاطر رو کوزه نمیشه میگم برای آزادش رو بیارش حالا من اصلا خورد یه چی گفتم میگی نه با او حالش من روز زندون خبره چه چیز نداره چی نداری چی بره ببین من فقط به خاطر خدیجه نه به خاطر تو دو چه دقیقه چای بخوام میبر کارم حساب بیو الان خیلی بودی برم خواهر نکنه بیاری نکنه داری چی بیاری تو تا سال کم جمعه با هم نموزیده بود کنه خیلی جوری بیاری ببین بیا میشه لا من ناراحتم یه چه دیگه اصلا من خورده بی‌واسطه اینا خدیجه با او حال خب اون من توش ایستاده نه لام زندونه همه سن به قصه دوی تو حالا بعدش خبره بیاش خیلی داشتم بازم خبره نه زیبا میخوام برم میخوان سهم و زندگی و فراسته بسونم حالا میخوام مونه گفتی تا فراسته زیبا تمام زندگی منم میسه ای اونم بچه مال بوی میبیره یعنی جناب باش سیمو فراسته بوم گولزی هم مثلا نشیسه تیراش بسید وقتی سلام نامونه تیراش بسید فقط تنها کاری که در خدیجه نمیشه بزن برای خود زندگی هم که بعد فراسته بود
با هم بیا عادی است نه میری استفاده دارم خدا بام زرد که تو خریزه اصلا میپین حواستو تو خاصی نیست حواستو خدیجه بود تو حرف همزه برام خیلی همزه که با جامس بده داخل زندان جازا برام با دوین زرد شد و باش بس شد من واقعا اصلا میبینی خیلی رفتارش بد مثلا این کارش چه انجام داد حالا به خاطر که زیبا و
فراست کنه لطف لطف Lisa, hij doet het in de story. Doet dat in zijn dag, خوش gezegd? Ah? خوش gezegd? Goedemiddag. Weet je niet, wat gaat het? Dat was daar school, dat was ook geraast niet? Dit zijn het zaken. Dus om jou pak je meteen doen. Wil je maar even doen? زیبا با مسجد خریده اینقدر اعصابش خورده ببین اگه چیز تو ببین مثلا خیلی نپاشتی سوسیس چه و میگن مقصد این که با خودمون همش مقصد سام نشما زندگی نمو خیلی هم بینه خیلی اگه عامل هستی بدبختی خیلی تنی بیو خیلی بیو Hadi Biyo. این بیچبارم اختلافی نوشید همش من خانواده بود هم بود داری چی بریم اگه همون اول رازش نبیم ولی بعدش شده اصلا کارمون رفت وقتی بی‌فراست ای به دایره بسم او رو فقط خاطر خوندی اصلا هر روز هی منصر میمه هر روز هی با من دست بکنه کنه با من پاس بدیم؟ من کنه براسم دست کنم
خلاص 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 Pero con fea, pues. Joder. أنا بنزلت أجيب فرنسات من اليوتيوب. ده آوردم بگی خلیجه محیط وقت به ایبونه و سلام میدم تا زمانی که حق کنه به ایبونه و فراست بسونم خطا میگه فرنسات هر کاری که میخوام میدم. جامعه زمین گفتم ایبونه نه بوی مراس رسیمو نه هست راستا چه دیگه راست بو بیستش هستن Dostal jsi mi? Mám už roznu? Ne. Dostal jsem tam už roznu. Počkej.
اصلا نتونستم بذاریم همون به قیس درسته بام بخورده باد بعد رفتاری شده ولی کافی ترس میستش بذاریت بذاریم تو بگی بامبر شد رفتار چی هر چی بود دوید و خیلی زن خودیم بنام اصلا دوید تو دوید خون دوم اصلا خیلی بدونی میشه هر کاری که مثلا میتونم بخشی میشه داشت بوش بگم بچه باش یعنی با چه من نمیخوام باید سمت شاه وارد کنم حتی از دروزه درست آلا رو بیده درست میرو از زمین رو همون کره جوش نم ستوری و شرکش یه ببینه سعی بزنیم نمیدونی چی